سلام هموطنان عزیز، سارا احرار هستم از دفتر پارتیکولیتی سنتر و امروز میخوام بر شما طریق خانه‌پوری فرم I-912 بگویم یا فرم I-912 را براتون بگویم که این فرم فی ویور است که شما از فیس USCIS معاف شوین و این فرم به خاطر کسانی است که اونا means tested benefits دارن یا اونا کسایی که امریکا استفاده میکنن یا فود استامپ یا کدوم مزایای دولتی استفاده میکنن. اونا وقتی میخواین و تی پی اس اپلای کنن میشه که این فرم فی ویور را اپلای بکنن که حالا من برای شما طریقه خانه‌پوری از این فرم یاد میدم که چی رقم میشه. این فرم که شما میبینین این فرم request for fee waiver است که دست از این قسم با شما گفتم شما میتونید از فیس USCIS معاف شوین که وقتی شما تی پی اس اپلای میکنین شما فرم فی ویور به خاطر I-821 و I-765 اپلای میکنین که I-821 ما فرم تی پی اس است و I-765 فرم ورک اترایزیشن یا کارت کار است که او هم یک جای اپلای میشه. خب این صفحه اول فرم فی ویور است که وقتی که شما شروع میکنین به خانه‌پوری ازی ببینین که از شما چی خواسته. این قسمت اولا که شما میبینین تنها با استفاده USCIS است را خانه‌پوری نمیکنین. من این از روی سکرینم باید پس بکنم تا کار راحت تر شه. خب میایم پایین تر از کدام قسمت ما شروع میکنیم از این که چرا میخواین ریکوست کنین. شماره اول میگیرین که میگین که شما head of household هستین و با means tested benefit اپلای میکنین قسمت قبلا براتون گفتم. حالا دیگه انفورمیشن شما ریکوستر کسی هست که درخواست کننده است. انفورمیشن شما را میخواین که این قسمت شما تخلصتان نوشته میکنین یا لاست نیمتان و اینجا فرست نیمتان استفاده میشه. اگر شما کدوم وقت دیگه نامای متفاوت در بعض از دکومنتاتون استفاده کردین میشه که روی لیست کنین. این قسمت شماره سوم شما میبینین این نمبر باید در اینجا نوشته شه. این نمبر شما در کجا میتونین دریافت کنین؟ یکی خب این نمبرتان در فرم I-912 تان است که میشه از قسمت ببینین و این نمبر شما در ورک اترایزیشن و کارت کار که دارین در قسمت وسطیش به طرف دست چپ شما میتونین که این نمبرتان داشته باشین. اینو میشه که همیشه اینجا نوشته بکنین تاریخ تولدتان. البته تاریخ تولدتان با فرمت امریکا باید باشه. فرمت امریکا نسبت به افغانستان فرقشی است که در افغانستان اول روز نوشته میشه، بعد از اون مقبل اینجا ما رو نوشته میکنین باز روزمه. سوشال سیکیورتی نمبرتان نوشته میکنین در این قسمت. سوشال سیکیورتی کارت همتان حتما باید داشته باشین و شماره سوشال سیکیورتی تان اینجا نوشته میکنین. من به ورقتون در اینجا از شما پرسان میکنه که شما حالت مدنی تون چی هسته؟ شما مجرد هستین؟ اگه مجرد بودین این انتخاب میکنین. متأهل هستین؟ divorced هستین؟ widowed و بعض از آپشن دیگه هسته که یکی از اینا رو انتخاب میکنین. نظر به حالتتان مامور انتخاب میکنین. خب در این قسمت بخش سوم چی میشه؟ در بخش سوم شما اسم مکملتان در این قسمت نوشته میکنین و دوباره این نمبرتان نوشته میکنین. تاریخ تولدتان نوشته میشه و ای که رابطه از این با شما چی هست. شما با خودتان اپلای میکنین یا با کسی دیگه اپلای میکنین که با خودتان اپلای میشه و forms being filed. کدام فرما رو شما میخواین خانه‌پوری کنین؟ فرم being filled فرم I-765 و فرم I-821 قسمت قبلا گفتم و total numbers of forms زیر 2 میگیرین چون 2 فرم هستن.
خب ما means tested benefit فقط در ویور خانه پوری میکنیم و قسمت های دیگهش خالی میگذاریم که حالا به شما نشان میدم. خب حالا در این قسمت پارت 4 از شما چی میخواد؟ در پارت 4 شما نام کسی که بنفیت دولتی رو ریسیف میکنن میگین که خودتان هستین، نام خود نوشته میکنین، نام مکملتونه که فرست نیم، میدل نیم و لاست نیم تون است اگه میدل نیم داشته باشین. ریلیشنشیپ یعنی به کی میخواین اپلای کنین، اینجا به خودتان می سلف نوشته میکنین و نام او آژانسی که بر شما بنفیت داده که مثلا شما اگه مدیکال داشته باشین او از مثلا میگیرین سوشال سکیورتی سرویسز آف علامدا و یا بشه مخففش استفاده بکنین. اینجا نوشته میکنین و چیزی که شما بنفیتی که میگیرین یا مظاهره که میگیرین، مدیکال، تاریخی که شروع شده مدیکالتان یعنی تاریخ آغاز شما از مظاهر استفاده کردین و یک کدام تاریخ داشتین که معمولا باید فعلا از او استفاده کنین که الیجیبل باشین به یک ویور اپلای بکنین. پارت پنجم که هست ای شما ببینین ای income at or below 150% of the federal poverty guidance. ای مربوط شما نمیشه، یعنی شما فقط means tested benefit اپلای میکردین، خانه پوری میکردین که کردین. خب یا اسکیپ میکنیم، از این صفحات میریم به صفحه که باید شما معلومات خانه پوری بکنین که صفحه پنجم است. پارت هفتم میریم، پارت 7. اینجا در پارت 7 چی است؟ کسی که درخواست کننده است معلومات از او را خواسته. مثلا در اینجا شما از تان خواسته شدم که بگوین که شما ترجمان استفاده کردین یا نه. خب اگر شما ترجمان استفاده نکردین یا کسی به شما این فرم ترجمه نکرده و نگفته، شما که با خودتان کردین این کاره، اینجا میگیرین ای میگیرین که میگین من انگلیسی میفهمم و نوشته میتونم، پس ما کل از این خودم کردیم. در غیر از او اگر کسی دیگه برتان این فرم کمک کرده باشه، شما میگین که ترجمانی که در پارت 9 که بعدا میبینیم با ما تمام سوالات خوانده و با ما همیشه گفته که چی رقم میشه و اینال لنگویج میگین که با دری برتان ترجمه کرده یا با پشتو اردویش میگیرین یا که یا دری میگیرین یا پشتو، هر کدام که شما صحبت میکنین. و ده قسمت چی هست؟ requester statement regarding the prepare کی برای شما کی برای شما ایره اپلای کرده، خودتان هستین یا کسی دیگه اپلای کرده، اینجا نامش نوشته میکنین. در پارت دوم باز ما شما میبینیم که در اوج دیتیل مکمل گفته شده، ولی اینجا فقط نوشته میکنین که اسمش چی است. خب request to contact information در اینجا تلفن نمبرتون رو نوشته میکنین، ایمیل ادرستون رو نوشته میکنین. میم به صفحه دیگه. در پارت هفتم شما باید امضا بکنین، که میبینین این امضا سمپل است، اینجا باید شما امضا بکنین و در این قسمتش چیز نوشته نمیشه، فقط امضا میکنین و تاریخ همیشه باید باشه، چون اگر تاریخ نداشت امضای شما امکان زیاد است که او دوباره از طرف USCIS ریجکت شود. پارت هشتم اگر گذر فامیلتان شاملش باشه اسمش نوشته میکنین که به DPS نیست، شما به خودتان خانه پوری میکنینشه. خب قسم قبلا براتون گفتم در پارت 9 انفورمیشن کسی که به شما ترجمانی کرده او را میگیرین. کسی اگر شما را کمک کرده که ترجمانی کنه فرما یا امرتان همکاری که باشه فرما خانه پوری بکنین، این را یس میگیرین، اگر نکرده نو میگیرین و به شما میگه که امی ترجمان با ریکوست به فی ویور هم شما را کمک کرده یا خیر. خب اگر کمک کرده بله میگین که و اگر نکرده نو.
در این قسمت شما میتونین که نام خود نوشته کنین، چون ترجمانی و اینترپریتیشن بر شما شده. اسم مکمل تانه در این قسمت شما نوشته میکنین. حالا اگر ترجمان استفاده شده last nameش میشه، تخلصش، first nameش، و اگر از طرف کدوم ارگانیزیشن از نام ارگانیزیشن نوشته میشه. و میلینگ ادرس اینترپریتر هم ضرورت می باشه که استریت ادرس است، آدرس مکملشون است، اپارتمنت نمبر، زیپ کود همیشه میگیرین، و شماره تلفنش قسمت نوشته میشه و ایمیلشون. اینجا interpreters certification است، کسی که بر شما ترجمانی کرده و میگه که من بعد از آن که بر شما گفته یا پشتو یا دری نوشته میکنه. اینجا مثلا اینجا دری هست و امضا میشه از طرف ترجمان و تاریخ نوشته میشه. خب حالا میم که کی بر شما ایره آماده ساخته باید بگوین. اینجا از شما میپرسه که آیا کسی ای فرم برتان آماده ساخته. اگر نو بود نه خیر بود فقط نمیگین و این پارت اسکیپ میکنین ازش میگذارین. اگر نه که یس بود شما یس میگین و میگین که سوال دومش از شما میپرسه که امی کس که بر شما پرپیر از دفعه برتان کمک کرده و اگر کرده بود که معمولا یس یا نو میشه. اگر شما از طریق دفتر ما اپلای بکنین خب بازن یس است. اگر شما خودتان اپلای میکنین میشه که بگیرین خودتان. اینجا اسم مکمل شما خودتان نوشته میشه به خاطر که پرپیر برای شما شده، پس اسم مکمل خودتان نوشته میشه. و اگر شما یا پرپیر داشتین اسم مکملش، اسم لاست نیمشون، فرست نیمشون، بزنسشون در قسمت نوشته میشه و میلینگ ادرسشون هست که میلینگ ادرس در قسمت نوشته میکنین. کانتکت انفورمیشنشون خواسته میشه که نوشته میکنین شما. و پرپیرس استیتمنت چیه هست؟ وقتی اگر کسی که بر شما این فرم آماده ساخته اگر او معقلتان است، وکیل هست، در قسمت بی در نظر گرفته میشه. و اگر نه که کسی هست که شما رو کمک کرده اما وکیل نیستن شما ایره انتخاب میکنین. یا فکر کنین که شاید کسی وقتی بر شما اپلای کرده اونا وکیل نبودن اما بر شما کمک کردن که اپلای بکنن، والنتیر بودن یا امثال از او، میشه که ایره انتخاب کنن براتون. و با امضای پرپیر کسی که بر شما این آماده ساخته ایجا امضا میکنه. خب با آخرین صفحه فی ویور رسیدیم. به آخرین صفحه فی ویور دوباره نام شما نوشته میشه و این نمبرتان نوشته می باشه. این نمبرتان نوشته میکنین و خلاص. و مطابقی از این ضرورت نیست که شما خانه پوری بکنین و در وقت ضرورت میشه که اگر شما میخواین به یکی از سوالاتی که یکی از سوالات از صفحه قبل که شما بخواین به او اکسپلینیشن داشته باشین، پیج نمبر و پارت ایتم نمبر نوشته میکنین و دیج اکسپلینیشن دارم نوشته میکنین. ای بود تشریح فرم فی ویور. تشکر میکنم از اینکه ویدیو را دیدین و ما را همراهی کردین.